سلام، به سالیدورکس ورکزون خوش اومد. امروز با دو تا تمرین دیگه از محیط اسکچ در نرم افزار سالیدورکس در خدمتتون هستیم. قبل از همه تسلیت میگم به تمام کسانی که عزیزانشون رو تو این اتفاقات اخیر از دست دادن. امیدوارم یه روزی بالاخره ما بتونیم در واقع تمام مردم ایران بتونن طعم آزادی رو بچشن، طعم خوشبختی رو و واقعا مطمئنم اون روز نزدیک. خب بریم سراغ آموزش این دو تا تمرین در محیط اسکچ. خواهشم اینه که شما هم همزمان با من این تمرین ها رو انجام بدید. تمرین اولی که براتون در نظر گرفتم این تمرین ساده ایه که اول ما میایم این دوتا دایره رو ترسیم میکنیم به همراه این دوتا دایره به قطر 25 و 70 میایم اول در نقطه اورجین ایجاد میکنیم. یک اسکچ در نمای فرانت میایم ایجاد میکنیم، دو تا دایره ایجاد میکنیم. این قسمت قطرهای 25 و 70، 25 واحدمون هم رو میلیمتر و 70. دو تا دایره هم این قسمت میایم ایجاد میکنیم به قطرهای 12.5 و 30 اگه اشتباه نکنم. خب بعد 12.5 و 30. حالا فاصله این دو تا دایره از هم 150 میلیمتر میایم این هم ایجاد میکنیم، فاصله 150 میلیمتر. خب میبینیم که under define. بچه برای اینکه ببینید کجای ترسیمتون ایراد داره بیاین اون ترسیمی که آبی رنگ هست رو که کلیک چپ رو روش نگه دارید و درگش کنید. میبینید که شکل ما میتونه به این حالت بچرخه، پس ما باید قید هوریزنتال رو بهش بدیم. کلیک میکنیم روی این نقطه و کنترل نگه میداریم و میک هوریزنتال رو میزنیم. حالا شکلمون فولی دیفاین میشه. خب حالا باید بیایم این دو تا خط بکشیم و بر این دو تا دایره مماسشون کنیم. دو تا لاین ترسیم میکنیم به این شکل و میایم این لاین رو نسبت به این دایره مماس میکنیم، میاریمش بالا، به این دایره مماس میکنیم، همچنین به این دایره و به این دایره مماس میکنیم. میایم نقاط اضافه رو میایم با دستور تریم انتیتیز تریمشون میکنیم و همچنین این قسمت و این قسمت رو. خب ببینیم دیگه چی مونده. یک تری پوینت آرک اسلات باید اینجا ما رسم کنیم و این قسمت آرک این اسلاتمون با این خط مماسه و همچنین در این قسمت مماسه و اینجا ببینید که قید هوریزنتال داریم که نسبت به این مبدأ مختصاتمونه ایجاد شده. بیایم این 3 پوینت آرک اسلات هم ایجادش کنیم. 3 پوینت آرک اسلات انتخاب میکنیم و به این شکل میایم ایجاد میکنیم. میایم این آرک رو با این قسمت مماس میکنیم و همچنین این آرک رو با این قسمت مماس میکنیم. دیگه چه قیدی داشت؟ مرکز این اسلات با نقطه اورجین میک هوریزنتال. البته ارور میده، ارورش خاطر چیه؟ کنترل زد میزنم که بیایم دایمنشن اول بهش بدیم. 50 میلیمتر فاصله داره نسبت به نقطه اورجین، 50 میلیمتر و قطر آرکش هم بود 12.5
و ببینیم دیگه چه اندازه 30 میلیمتر در واقع شعاع این اسلات ما بود. بیایم این هم بهش بدیم 30 میلیمتر و این قید اورجین هم بهش بدیم که بله الان قید هوریزنتال هم بهش دادیم و فولی دیفاین شد. خب این از تمرین اولمون که ببینیم بله این تمرین کامل انجام شد. بریم سراغ تمرین بعدی. میایم یک پارت جدیدی رو ایجاد میکنیم و تمرین بعدی رو باز میکنیم. خب یک دایره ترسیم میکنیم برای این تمرین و این قسمت میایم این شکل‌ها رو ایجاد میکنیم و با ابزار سیرکولار اسکچ پترن میایم به تعداد 1 2 3 4 5 6 تا میایم ایجاد میکنیم. خب بریم سراغ ترسیمش. دایره اولی 250 میلیمتر، این ورم 25 و 50 میلیمتر. بیایم اینو ایجاد کنیم. نمای فرانت یک اسکچ ایجاد میکنیم. یک دایره به قطر 250 میلیمتر ایجاد میکنیم و این قسمت دو تا دایره ایجاد میکنیم. یکی 25 میلیمتر و یکی هم 50 میلیمتر. خب بریم این شکل با هم ایجاد کنیم. این لاین به صورت ورتیکال قرار داره. بریم این لاین رو ایجاد میکنیم. یک دایره ای ببینید این قسمت شکلمون یک دایره به قطر 220 میلیمتر ایجاد شده. بیایم اول این دایره رو ایجاد کنیم. یک دایره به قطر 220 میلیمتر. خب یک لاینی هم میایم به صورت عمودی این قسمت ایجاد میکنیم. طول این لاین 40 میلیمتره. فاصلش نسبت به اورجین 10 میلیمتر. پس طول این لاین 40 میلیمتر و فاصلش نسبت به اورجین 10 میلیمتر. یک کمان این قسمت ایجاد میکنیم به شعاع 7 میلیمتر و بر این دایره 220 میلیمتری میایم مماسش میکنیم. یعنی این قسمت از تیر پوینت آرک استفاده میکنیم و یک کمانی رو ایجاد میکنیم. میایم روش قید گذاری میکنیم. میایم نسبت به این لاین مماسش میکنیم و همچنین نسبت به این دایره مماسش میکنیم. بهش شعاع میدیم، شعاع 7 میلیمتر و فولی دیفاین میشه. میایم ادامه ترسیممون رو ایجاد میکنیم. یک کمان دیگه این قسمت وجود داره و این کمان به این مماس یک لاینی وجود داره این قسمت و همچنین ببینید برای اینکه من یک آرک ایجاد کنم از طریق لاین برمیگردم به نقطه قبل و ترسیم بعدی به صورت یک کمان برای من ایجاد میشه. میام کلیک میکنم. خب میام قید گذاری میکنم. میام این لاین رو نسبت به این کمان مماسش میکنم. این کمان رو نسبت به این دایره مماسش میکنم و حالا میام اندازه ها رو بهش میدم. ببینید همه این کمان ها شعاعشون 7. پس میام از قید ایکوال استفاده میکنم. یعنی این کمان رو کلیک میکنم، کنترل نگه میدارم، این کمان و این کمان هم کلیک میکنم و قید میک ایکوال رو بهش میدم. خب شکلمون آندر دیفاینه. ببینیم دیگه چه اندازه‌ای رو ندادیم بهش. ببینید این لاین نسبت به این سنتر لاین زاویه 30 درجه داره. بیایم این زاویه هم ایجاد کنیم. یک سنتر لاین میکشیم از نقطه اورجین به سمت بالا. میایم یک سنتر لاین عمودی ایجاد میکنیم. اسمارت دایمنشن رو فعال میکنیم و
این لاین رو نسبت به این لاین، البته بله، زاویه 30 درجه رو بهش میدیم. خب به این دایره دیگه نیازی نداریم، میایم این دایره رو تریمش میکنیم و همچنین این. حالا کافیه که این شکل رو بیایم به تعداد 6 تا از ابزار سیرکولار اسکچ پترن استفاده کنیم و اینو پترنش کنیم. سیرکولار اسکچ پترن رو انتخاب میکنیم، این قسمت میایم این شکلمون رو انتخاب میکنیم. ببینید شما میتونید دونه دونه این خطها و کمانها رو انتخاب کنید یا بیاین اینو کلا حذف کنید و بیاید داخل این شکل رو یک کلیک بکنید، کلش براتون انتخاب میشه. این قسمت خودش خودکار برام مبدأ مختصات رو انتخاب کرد. ایکوال اسپیسینگ حتما باید فعال باشه و تعداد 6 تا رو ایجاد میکنه. این بود از تمرین امروز و کامل در واقع انجام شد. شما میتونید بیاین این دایمنشن ها رو مرتب کنید برای اینکه خوب دیده بشن. این بوده از ویدیو امروز. امیدوارم که تمرین ها براتون مفید بوده باشه. اگه این ویدیو برات مفید بود ویدیو رو لایک کن، چنل رو سابسکرایب کن و زنگوله بزن. تا ویدیو دیگه و آموزش دیگه، خدا نگهدار.